در این ویدیو میخوام ببینیم اگر 72 ساعت غذا نخوریم و در واقع رژیم روزه‌داری بگیریم چه اتفاقی برای بدنمون میفته. در این سفر علمی و جالب با من همراه باشید تا با هم ببینیم چه اتفاقی ممکنه برای بدنمون بیفته. درود بر شما فارسی زبانان سرتاسر دنیا. من دکتر امیرحسین ربیع‌راد هستم و خیلی خوش اومدید به یه ویدیو دیگه از کانال دکتر امیر. در این ویدیو ما مستقیم نمیپریم 72 ساعت بعد و بریم چه اتفاقی برای بدنمون افتاده، بلکه میایم این ویدیو رو به بازه‌های زمانی مختلفی تقسیم میکنیم، مثل ساعت 0 تا 4، 4 تا 8، 8 تا 12 و اینجوری میایم بررسی میکنیم که در هر بازه زمانی چه اتفاقی برای بدنمون میفته. خب ما الان آخرین وعده غذاییمون رو خوردیم و ساعت هم 0 رو نشون میده. خب اول از همه بیایم بپردازیم که الان که غذامون رو خوردیم تا 4 ساعت بعد، یعنی ساعت 0 تا 4 چه اتفاقی برای بدنمون میفته. خب بین ساعت 0 تا 4 ساعت اتفاق خاصی قرار نیست به بدنمون برسونه. چرا؟ چون ما به بدنمون و به مغزمون هنوز نگفتیم که قراره 3 روز بهت غذا نرسونیم و بدن در واقع میاد حالت عادی خودش رو پیش میگیره. و حالت عادی بدن چیه؟ زمانی که شما غذا میخورید در حدوداً 0 تا 4 ساعت آینده بدن میاد ماکسیموم حالت گوارش، بیشترین حالت کار کرده سیستم گوارشی رو ایجاد میکنه و بدن سعی میکنه اون غذایی که شما میل کردید رو حذف و جذب کنه و همینجوری یک سری از مواد غذایی که تبدیل شدن به سلول‌های کوچکتر و قابل جذب‌تر هم به سمت بقیه سلول‌ها میفرسته. خب دوباره ساعتمون رو دیدیم، الان ساعت 4 رو بهمون نشون میده و قراره ساعت 4 تا 8 هم یه بررسی دیگه کنیم و ببینیم در بدنمون چه اتفاقی میفته بین 4 ساعت تا 8 ساعت از آخرین غذایی که خوردیم میگذره. خب همونطور که گفتیم در بین 0 تا 4 ساعت بدنمون اومد گوارش داشت، یک سری جذب ها داشت، حذف کرد و الان نیاز داره اون مواد غذایی رو که نتونسته جذب کنه از بدنمون دفع کنه و اینجوری بدن میاد دفع رو شروع میکنه. پس مهمترین اتفاقی که در بین بازه 4 تا 8 ساعت میفته اینه که بدن ما سعی میکنه اون غذاهایی که حذف و جذب کرده رو که اونها رو جذب کرد، اما غذاهایی که نتونست جذب کنه و در واقع برای بدن اضافه بودن رو سعی میکنه دفع کنه و به این صورت مواد غذایی کمتری هم به سمت خونهامون میرن. چرا؟ چون در مرحله اول یعنی 0 تا 4 ساعت تا حدود زیادی از موادی که میتونستن جذب بشن جذب شدن، انسولین بالا بوده، همونطور که داره میگذره و مواد قابل جذبتر دیگه در گوارش ما، در سیستم گوارشی ما در معده و رودمون وجود نداره، دیگه بدن هم نیازی نداره که بیاد اونها رو جذب کنه. این رو میدونیم و در واقع ویدیوش رو هم ساختیم که این بالا براتون قرار داده میشه. زمانی که میزان انسولین در خون ما کم باشه، میزان ذخیره کردن چربی ها در بدنمون هم کمتر میشه و در آخرین مرحله از بازه 4 تا 8 ساعت ما بدن میاد کم کم آماده میشه برای چربی سوزی کردن. خب دوباره ساعت رو نگاه میکنیم و ساعت 8 رو به ما نشون میده، یعنی 8 ساعته که از آخرین وعده غذایی که خوردیم گذشته و در این بازه زمانی میخوایم بین ساعت 8 تا 16 رو با هم بررسی کنیم که چه اتفاقی در بدنمون میفته. خب همونطور که گفتیم در 0 تا 4 ساعت غذا جذب میشد، میزان ماکسیموم فعالیت دستگاه گوارشی داشتیم. بین 4 تا 8 ساعت اومد دفع کرد موادی که نتونست رو بگیره و در واقع میزان انسولین هم کمتر شد. حالا بین 8 تا 16 ساعت در واقع ماده غذایی نمونده در معده و روده و دستگاه گوارش ما که بعداً بخواد اون رو جذب کنه و یا اون رو دفع کنه. پس تقریبا میشه گفت که دستگاه گوارش ما خالی هست و قند خون هم کاملا به یک حالت پایداری در اومده و میزان انسولین هم به پایین‌ترین میزان ممکن و حالت نرمالش رسیده. بدن ما در واقع سعی میکنه در این بازه زمانی اینفلاماسیون، التهاب و عدبی که در بدن وجود داره رو به سمت بیرون بندازه و اینجوری در واقع میاد با مریضی ها و عارضه هایی که در بدنتون وجود داره مبارزه میکنه. علاوه بر این همونطور که گفتیم چون بدن ما دیگه غذایی رو نمیتونه جذب و دفع کنه، مجبور بیاد از انرژی و منابعی که در بدن ما به صورت قند ذخیره شدن بیاد از اونها برای به دست آوردن انرژی مورد نیازش استفاده کنه. و همونطوری که گفتیم در بازه 8 تا 16 ساعت چون جذبی در بدنمون نداریم و انرژی نمیتونه از خارج و غذا خوردن جذب کنه، مجبوره چیکار کنه؟ مجبور برای اینکه انرژی مورد نیازش رو به دست بیاره از منابع قندی که در بدن ما انباری شدن مجبور از اونها استفاده کنه. و در واقع این آخرین مرحله‌ای که هنوز چربی سوزی شروع نشده، چون بدن اومده همچنان از منابع قند استفاده کرده و نیازی به منابع چربی نداشته. خب دوباره ساعتمون رو نگاه میکنیم و ساعت 16 رو به ما نشون میده.
و در این بازه زمانی میخوایم بین 16 تا 24 ساعت، یعنی بین 16 ساعت تا یک روز کامل رو با هم بررسی کنیم و تقریبا 16 ساعته که به بدنمون هیچ غذایی نرسوندیم. همونطور که گفتیم در مرحله قبل، یعنی در بازه زمانی 8 تا 16 ساعت بدن اومد از قندها استفاده کرد. حالا بین 16 تا 24 ساعت چون منبع دیگه ای رو نداره که استفاده کنه و در واقعش غذایی رو هم بهش نمیرسونیم، مجبور میشه چیکار کنه؟ مجبور میشه بیاد از منابع چربیش استفاده کنه و این مرحله دقیقاً جدی‌ترین مرحله برای شروع چربی سوزیه. تا قبل از این مرحله چربی سوزی به صورت خیلی جدی صورت نگرفته و بدن سعی کرده تا جایی که میتونه تعادل رو برقرار کنه و از چربی‌هاش استفاده نکنه. اما این مرحله دیگه مجبور شده که بیاد از این چربی‌ها استفاده کنه و اینجوری شما چربی سوزی رو انجام میدید. علاوه بر این اتفاق یعنی چربی سوزی، یک سری اتفاقات هایی که شاید میشه گفت مهمتر هم هستن در بدنمون میفته. اونها چیه؟ ببینید، اولش این که یک سری پروتئین هایی میتونه اشتباه در بدن ما ساخته شده باشه و از اونها بدن نمیتونه استفاده کنه و در زمانی که این پروتئین ها در بدن ما زیاد بشه هم میتونه یک سری مشکلات مثل آلزایمر رو ایجاد کنه و در واقع زمانی که شما حدود 16 تا 24 ساعت باعث میشه که بدن بیاد این پروتئین ها رو هم از بین ببره، شاید به عنوان منبع انرژی استفاده کنه، شاید هم کلا اینها رو از بین ببره و از بدن دفع کنه و اینجوری شما با یک سری بیماری ها از قبیل آلزایمر هم میتونید مبارزه کنید. علاوه بر از بین بردن این پروتئین های مضر برای بدنمون، میاد یک سری دیگر از سلول ها که به سلول های زامبی معروف هستن اونها رو هم از بین میبرن. سلول های زامبی چی هم؟ ببینید، یک زامبی هیچ فایده‌ای برای دنیا نداره و فقط داره از منابع اون دنیا استفاده میکنه. سلول های زامبی هم دقیقاً به همین حالت هستن، فقط دارن از انرژی که شما به بدنتون میرسونید از اونها استفاده میکنن، از اونها تغذیه میکنن و زمانی که شما یک سر غذا میخورید یک سر هم اینا دارن تغذیه میشن. علاوه بر اینکه خودشون تغذیه میشن و انرژی شما رو مصرف میکنن، میان از اینکه انرژی کامل به بقیه سلول ها و سلول های مفید بدنتون هم برسه از اون هم جلوگیری میکنن، یعنی به دو روش به بدن ما آسیب میزنن و در این بازه زمانی یعنی 16 ساعت تا 24 ساعت یا یک روز کامل که گرسنه بمونیم، میاد بدن در واقع با اینها مبارزه میکنه و اینها رو از بین میبره. علاوه بر این تاثیرات در تمیز کردن سلول های سیستم ایمنی هم خیلی تاثیر داره. گرسنگی بین 16 تا 24 ساعت. ببینید، زمانی که شما در بدنتون یک زخمی، عفونتی، یه اتفاقی در بدنتون میفته و سیستم های ایمنی بدنتون مجبورن که برن به اون سمت و با میکروب های خارجی در واقع یک جنگی داشته باشن و اونها رو بتونن شکست بدن و از بدن دفع کنن. یک سریاشون که از بین میرن، اما یک سری از این سلول های سیستم ایمنی بدن ما در واقع زخمی میشن و همون صورت زخمی در بدن ما میمونن و زمانی که دوباره یک عفونتی، زخمی یا اتفاق دیگری برای بدن ما بیفته، دوباره بدن میاد اینها رو به اون سمت میفرسته و دوباره اونها رو مجبور به یک مبارزه دیگر با این مولکول ها و سلول های خارجی میکنه و زمانی که یک سلول زخمی سیستم دفاعی بدن ما، سیستم ایمنی بدنمون به سمت مبارزه و جنگ میره، چه اتفاقی میفته؟ شکست میخوره و زمانی که شکست بخوره میتونه در اون محل یا محلهای دیگه در بدنمون یک سری عفونت ها، زخم ها و یا حتی آرزه های بدتری هم در بدنمون ایجاد بشه. پس ما نیاز داریم این سلول هایی که زخمی شدن رو از بین ببریم تا بدنمون بیاد یک سری سلول های جدیدتر بسازه تا برای مبارزه و جنگ، برای جنگ های بعدی و مبارزه با سلول ها و مولکول های خارجی آماده باشه. و یکی از مهمترین اتفاقاتی هم که میتونه در بدن ما بیفته زمانی که 16 تا 24 ساعت شما گرسنه هستید و غذا نخوردید، اونم باعث این میشه که هورمون های رشد در بدنتون زیاد بشن و بدون اینکه شما بیاید پول زیادی رو خرج کنید برای گرفتن داروها و آمپول‌های هورمون‌های رشد از بیرون، بدن شما به صورت خودکار میاد این هورمون‌های رشد رو افزایش میده و اونها رو بیشتر میسازه. خب ساعتمون رو نگاه میکنیم و ساعت 24 رو بهمون نشون میده، یعنی یک روز کامله که غذا نخوردیم و کاملا گرسنه هستیم. الان میایم بین 24 ساعت یعنی یک روز کامل رو تا 72 ساعت یعنی 3 روز کامل بررسی میکنیم. خب همونطور که گفتیم در بازه 16 تا 24 ساعت منابع قند در بدنمون تموم شده بود و بدن اومد از چربی سوزی استفاده کرد. الان که در واقع 2 روز هم بیشتر از که غذا نخوردیم، بدن مجبوره که نهایت استفاده رو از سلول های چربی که در بدنش ذخیره کرده رو استفاده کنه تا به شما یک انرژی بده که کارهاتون رو انجام بدید. پس در واقع در این مرحله بدن ما ماکسیموم ترین
و بیشترین میزان چربی سوزی رسیده. زمانی که چربی سوزی میزانش خیلی زیاد بشه یه اتفاق دیگه در بدن ما هم میفته. اونم چیزی نیست جز سم‌زدایی. ببینید خیلی از مواد سمی برای بدن ما در چربی ها ذخیره میشه. وقتی این سلول های چربی از بین برن اون مواد هم آزاد میشن و به سمت دستگاه گوارش میرن و دستگاه گوارش هم اونها رو کاملا دفع میکنه و اون سمومی که در بدن شما هست در واقع یک جوری از بدنتون دفع میشه. علاوه بر این باعث بهتر کار کردن مغزمون هم میشه. پس اگر شما 72 ساعت یعنی 3 روز کامل گرسنه بمونید و غذایی رو به بدنتون نرسونید، همونطور که گفتم باعث ماکسیموم ترین حالات چربی سوزی، بهتر کار کردن مغز، سم‌زدایی، کاهش وزن، کاهش سایز، کاهش میزان چربی ها میشه و علاوه بر اونها میاد به تعمیر سلول های عصبی هم میپردازه و از همه مهمتر و جالبتر اینه که بدن میاد سلول های بنیادی که در بدن ما وجود داره اونها رو بیشتر میکنه. خب اومدیم 3 روز یعنی 72 ساعت اگر گرسنه بمونیم در هر بازه زمانی چه اتفاقاتی برای بدنمون میفته رو بررسی کردیم. خب حالا اگر بپرسید که هر ماه چند بار میتونم اینجوری روزه بگیرم و یا رژیم بگیرم، اینجوری بهتون جواب میدم. شما هر ماه تقریبا میتونید بین 2 یا 3 بار از این رژیم استفاده کنید تا بدنتون رو پاکسازی کنید و اگر نیاز دارید که چربی سوزی کنید بتونید چربی سوزی رو به بهترین حالت ممکن انجام بدید و همچنین خواص دیگری که بهتون توضیح دادم. اما اگر شما دچار آرزه ها و مشکلات خیلی جدی مثل سرطان، دیابت یا آرزه های دیگر هستید، حتما بهتون توصیه میکنم قبل از انجام دادن این رژیم ها و غذا نخوردن حتما با دکتر متخصصتون هم مشورت کنید و اگر اونا تایید دادن میتونید سراغ این روش ها برید. همچنین ما ویدیوهای زیادی ساختیم که رو تصویر مشاهده میکنید، حتما بهتون توصیه میکنم اونها رو هم ببینید و استفاده کنید. مرسی که همراهی میکنید. روزتون بخیر.